امشب در 24 برگزاری آخرین جلسه دادگاه نیلوفر حامدی. روزنامه‌نگار روزنامه شرق در این دادگاه گفته به عملکردش به عنوان یک روزنامه‌نگار افتخار میکنه. حکم محمد سیفزاده وکیل دادگستری و فعال حقوق بشر در دادگاه تجدید نظر هم تایید شد. نگرانی از افزایش نفوذ تهران در آمریکای جنوبی، آرژانتین از بولیوی در مورد توافق نظامی اخیرش با ایران توضیح خواست. استفاده از هوش مصنوعی برای تشخیص آتش‌سوزی جنگلی، فناوری که به واکنش سریع آتش‌نشان‌ها کمک میکنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. محمد حسین آجرلو همسر نیلوفر حامدی از برگزاری دومین جلسه دادگاه بدوی همسرش خبر داده. او در توییتر نوشته در این دادگاه که امروز برگزار شده آخرین دفاعیات گرفته شده. آجرلو نوشته نیلوفر در این جلسه گفته به عملکردش به عنوان یک روزنامه‌نگار افتخار میکنه. در پایان دادگاه وکلا دقایقی فرصت ارائه دفاعیات داشتند. همسر نیلوفر حامدی همینطور گفته با توجه به پایان رسیدگی به پرونده منتظر صدور حکم در روزهای آینده است. نیلوفر حامدی خبرنگار روزنامه شرق به همراه الهه محمدی خبرنگار روزنامه هممیهن از روزنامه‌نگارانی بودند که از چگونگی جان باختن و مراسم خاکسپاری مهسا امینی گزارش تهیه کردند و به همین دلیل بازداشت شدند. وزارت اطلاعات و سپاه پاسداران در بیانیه مشترکی در آبان ماه روزنامه‌نگاران ایرانی که برای تهیه گزارش درباره کشته شدن مهسا امینی و تشییع جنازه او مطالبی منتشر کردن رو وابسته و آموزش دیده سرویس‌های اطلاعاتی نامیدند. این بیانیه گفته بود که اعتراضات در ایران توطئه سرویس‌های خارجی، این در حالی که مرضیه محمودی روزنامه‌نگار سایت تجارت نیوز گفته علاوه بر جریمه نقدی به 1 سال تبعید به تربت جان محکوم شده. شیوه‌های نامتعارف فشار بر روزنامه‌نگاران برای محدود کردن فعالیت‌هاشون موضوعی که در بخش دوم این برنامه به اون مفصل می‌پردازیم، اما در این بخش هم این موضوع رو با مهمانان در میون می‌ذاریم. امید معماریان روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ماست و همینطور پیمان بهبودی سردبیر کانال تلگرامی رادیو گیلان در برلین آلمان. با آقای معماریان شروع می‌کنم. آقای معماریان، خانم حامدی انصافا نقش بسیار کلیدی و مهمی در اطلاع رسانی در مورد مرگ مهسا امینی بازی کرد. کاملا همینطور است. با توجه به اینکه مجاری اطلاع رسانی در داخل کشور بسته هستش و میدونیم که در خصوص چنین خبرهایی چه تبعاتی میتونه گریبانگیر خبرنگاران بشه، علیرغم اینکه به هر حال مدیر مسئول مسئولیت داره، سردبیر به هر حال وجود مسئولیت داره تو روزنامه، ولی خبرنگاران میدونن که مقامات قضایی، مقامات اطلاعاتی، امنیتی مستقیما میان سراغ خبرنگار. بنابراین هر نوع اطلاع رسانی در خصوص مرگ مهسا امینی به هر حال میتونه که افراد با مشکل مواجه کنه. قطعا وقتی که اون عکس رو از بیمارستان خانم حامدی میفرستاد، وقتی اون توییت رو میکرد و اون گزارش رو مینوشت، قطعا میدونست کار خیلی بزرگی رو انجام میده و به خاطر همین هستش که حدود 300 روز بعد از بازداشت به ناحق خودش در دادگاه میگه که من به عملکرد خودم به عنوان یک خبرنگار افتخار میکنم و یک در واقع تحقیر تمام دستگاه‌های امنیتی و اطلاعاتی و قضایی هستش که 10 ماه 2 تا خبرنگار رو بدون اتهامات واقعی نگه داشتن و همچنان مشخص نیست که سرنوشتشون چی هست، و در حالی که تمام جامعه، بسیاری از نهادهای بین‌المللی، سازمان‌های حقوق بشری همه در طی مدت نور انداختن به این پرونده و نشون دادن که به هر حال این 2 تا خبرنگار کارشون رو انجام دادن و اون کسی که مقصر هست، اون کسی که قانون و عدالت رو نقض میکنه، قوه قضاییه جمهوری اسلامی ایران هست. آقای بهبودی، میدونیم که چقدر روزنامه‌نگاران در ایران علیرغم همه این فشارهای حکومتی نقش مهم بازی میکنن در انعکاس خبرها. انصافا ما رسانه‌های فارسی زبان خارج از کشور هم بخش قابل توجهی از کارمون وابسته است به گزارش‌هایی که به هر حال اونها در ابتدا منتشر میکنن. چقدر فکر میکنید این فضای خوف و خفقانی که به خصوص بعد از مرگ مهسا امینی بیشتر و بیشتر شده تاثیر منفی خواهد داشت بر وضعیت روزنامه‌نگاری ایران که همین حالا هم چندان جالب نیست؟ خب اشاره خوبی داشتید، ولی خوبی بر نمیگرده حالا بعد از اینکه اون اتفاقاتی که بعد از مهسا امینی افتاد، زیرا اگر به خوب توجه بکنید تا به امروز طی این 44 سال خبرنگارانی که توسط رژیم بازداشت شدند همیشه یک اتهام مشابه به همه اینها زده شده.
ساعاتی قبل 2 تن از خبرنگاران گیلان رو اداره کل اطلاعات گیلان بازداشت میکنه. آقایان بهزاد براری از رویداد گیلان و آقای حسین خاکزاد از خبرنگاران خزر آنلاین بوده. جالب اینجاست اتهامی که به این 2 نفر هم زده شده، گفتن که اینها جاسوس‌های رژیم‌های خارجی بودن، در جنگ‌های ترکیبی و دوره‌های براندازی دیده بودند. شما اگر این اتهامات رو که امروز به این 2 خبرنگار گیلانی زدن رو قشنگ بیارید در کنار اتهاماتی که به خانم‌ها نیلوفر حامدی و خانم اله محمدی زدند، می‌بینید که تمام اتهامات مشابه هستند و موضع حکومت در خصوص خبرنگاران مشخصه. یعنی در این 44 سال اینها نشان دادن که تحت هیچ شرایطی هیچ گونه انتقاد، حتی انتقاد سازنده را از سوی خبرنگاران بر نمیتابند و با شدیدترین شکل ممکن با اون برخورد میکنند. در غیر این صورت شما در جریان هستید، همه مردم عزیز ما هم در جریان هستن که خانم نیلوفر حامدی و خانم اله محمدی با نامه رسمی از طرف آقای کرباسچی که مدیر مسئول هم بودن به اون مراسم رفته بودن. تمام کارهاشون مشخص بود، ولی خیلی جالب بعد از یک تماس تلفنی اینها رو بازداشت میکنن که الان هم دیگه 300مین روز بازداشتشونه که ما امروز در خدمت شما هستیم. آقای ممانی، در اون فضای خوف و خفقان اینکه کسی در دادگاه‌های جمهوری اسلامی بگه که من افتخار میکنم به عمل کردن به عنوان یک روزنامه‌نگار، خودش نشان از یک شجاعت ویژه داره، اینطور نیست؟ کاملا همینطور است. اتهام مثلا رابطه با دولت متخاصم یا تبلیغ علیه نظام، همونطور که اشاره شد، اینا اتهامات خیلی مشابهی است که به خیلی از خبرنگاران در واقع در طی سال‌های گذشته زده شده. ولی اینکه شما یعنی واقعا برای کسانی که می‌خوان تصور کنن که داره چه اتفاقی میفته، یک نفر 10 ماه هست در زندان بدون اینکه به هر حال دسترسی داشته باشه به دنیای آزاد و از زندگی عادیش کاملا جدا شده، بدون اینکه هیچ جرمی مرتکب شده باشه، فقط کارش انجام میداده و بعد از 10 ماه که فقط 2 جلسه دادگاه داشته و در اون 2 جلسه دادگاه هم فرصتی نداشته برای اینکه از خودش دفاع کنه و وکلاش چند دقیقه فقط صحبت کردن برای اطلاعاتی منتشر شده، میاد اونجا و وای میسه و میگه که من به کار خودم، به عملکرد خودم افتخار میکنم، یعنی که من اتهامات شما رو قبول ندارم، من نگاه شما رو قبول ندارم. اون چیزی که برای من مهم هست مردم هستن، قضاوتی که مردم نسبت به کار من میکنن که مهمترین بخش کار من هستن. بنابراین به نظر من تمام این 2 دادگاهی که برگزار شد، تمام این 10 ماه رو میشه در این خلاصه کرد که نیلوفر حامدی، اله محمدی میدونن که چه کار مهمی کردن، میدونن که طرف درست تاریخ وایسادن، میدونن که به هر حال صداشون خیلی مهم هست برای خبرنگاران دیگه. این گفتن این که من به کارم افتخار میکنم باعث خواهد شد که 10 ها نفر، 100 ها نفر خبرنگار دیگه که در طی ماه گذشته ممکن استش که نگران شده باشن، ممکن استش که به هر حال تردید داشته باشن نسبت به ادامه کاری که دارن انجام میدن، احساس کنن که به هر حال این کاری هستش که به هر حال چون خیلی عمومی اولین به هر حال مهمترین پایش هستش، کاری هستش که باید ادامه بدن و به خاطر همین به هر حال انرژی بگیرن، روحیه بگیرن و از این جهت به نظر من همونطور که شما گفتین شجاعت خاصی میخواد و نشون دهنده اراده و عزم راسخی است که این بچه در داخل کشور دارن و واقعا من براشون سر تعظیم فرود میارم. آقای بهبودی، خود کانال تلگرامی شما هم در این اواخر به خصوص چندین افشاگری داشته. به نظر میاد ارتباطمون با آقای بهبودی البته مختل شد، نه دوباره برقرار شده ارتباطمون. آقای بهبودی، این رو داشتم عرض می‌کردم که در این هفته‌های اخیر به خصوص کانال تلگرامی شما چندین افشاگری مختلف داشته در به خصوص استان گیلان، نه فقط در مورد شما بلکه مثلا همین فیلمبرداری که اخیراً از برخورد یک روحانی با یک خانم فیلمبرداری کرده یا همین خبرهایی که خانم حامدی و همکارانش منتشر کردن در جریان اعتراضات سراسری، به نظر میاد خیلی عجیب هست به جای اینکه خود کسانی که جرمی رو در یا اتهامی رو متوجه اونها هستش در محل جرم انجام دادن سراغ اونها برن، سراغ کسانی میرن که اینها رو منتشر میکنن. خب این یکی از خصایص حکومت‌های دیکتاتوریه که تحت هیچ شرایطی هیچ گونه نقدی رو بر نمیتابن و به شدت باهاش برخورد میکنن. در غیر این صورت شما خیلی به نظر میرسه که دیگه این بار ارتباطمون کاملا با آقای بهبودی قطع شد. آقای معماریان، از فرصت استفاده کنم همین رو از شما بپرسم.
میتونید سوالتون رو دیگه مطرح کنید آقای؟ اینو داشتم عرض می‌کردم که در بسیاری از موارد که رسانه‌ها و روزنامه‌نگاران اطلاعاتی رو در مورد خلافکاری، فسادی منتشر میکنند، به نظر میرسه در جمهوری اسلامی به جای اینکه برن سراغ کسی که فساد رو مرتکب شده یا عملی خلاف قانون کرده، حالا با همون قوانین جمهوری اسلامی میرن سراغ کسی که خبرش رو منتشر کرده. کاملا همینطور است. ببینید این مسئله هستش که شورای حقوق بشر سازمان ملل کمیته حقیقتی‌ها بهش اشاره کرد. گفت 10 ماه از اون موقعی که بهاری بیانشون منتشر کردن، گفتن که 10 ماه داره میگذره از این بازداشت این 2 نفر خبرنگار، ولی همچنان پرونده تحقیق از مهسا امینی در خصوص کشته شدن مهسا امینی باز هست. یک مسئله‌ای که جاش مشخص است، افرادی که درگیرش بودن مشخص هست، احتمالاً فیلم‌های ویدیویی مداربسته اونجا وجود داره، افرادی هستن که شاهد عینی بودن میتونن شهادت بدن در خصوص اتفاقاتی که افتاده. تمام ابزار و لوازم یک تحقیقات مستقل برای پرونده قتل مهسا امینی موجود هست، ولی در خصوص این ماجرا ما می‌بینیم که اساساً هیچ قدمی برداشته نمیشه. و 2 تا خبرنگار که در این خصوص گزارش تهیه کردن 10 ماه است که در زندان هستن و در واقع نه پاسخگویی در خودشون وجود داره، در دادگاهشون اساساً دفاعیات وکلا در حاشیه هست، خودشون نمیتونن به اندازه کافی از خودشون دفاع کنن و اساساً میگن که چرا داره هر ماه بازداشت موقتشون تمدید میشه برای 10 ماه. خب چیکار کرده اینا؟ بنابراین تناقضی که در جمهوری اسلامی وجود داره و این به هر حال نورتابیدنی که وجود داشت در این پرونده به نظر من خیلی بزرگ هست. یعنی در واقع خود نیلوفر حامدی و الهه محمدی با این 10 ماه که در زندان بودن توجهاتی رو جلب کردن نسبت به این پرونده و نشون دادن که در سطح کیفیت عدل و داد در جمهوری اسلامی چقدر هست و مردم بسیاری دیدن که دادگاه عادلانه برگزار نمیشه. جامعه جهانی دید که اساساً دادرسی عادلانه وجود نداره در یک پرونده بسیار مشخص که به هر حال تمام اجزاش برای همه آشکار هست. جمهوری اسلامی داره همچین کاری میکنه که به نظر من هزینه سیاسی زیادی رو برای جمهوری اسلامی تحمیل کرد. ممنونم از هر دوی شما آقایون امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت میشیگان و پیمان بهبودی، سردبیر کانال تلگرامی رادیو گیلان از برلین آلمان. همونطور که اشاره کردم در بخش دوم برنامه مفصل‌تر به این موضوع می‌پردازیم. محمد سیف‌زاده وکیل دادگستری و مدافع حقوق بشر به 1 سال حبس قطعی محکوم شده. او روز 4 مرداد ماه باید خودش رو برای اجرای حکم به زندان اوین معرفی کنه. سیف‌زاده بعد از امضای نامه وکلا به دبیر کل سازمان ملل درباره وقایع بعد از قتل مهسا امینی به دادگاه احضار شده، اما در دادگاه شرکت نکرد و گفت که اساساً دادگاه‌های انقلاب رو قانونی نمیدونه. قاضی شعبه 29 دادگاه انقلاب این حقوقدان 75 ساله رو به اتهام نشر اکاذیب و تبلیغ علیه نظام به حبس محکوم کرده. محمد سیف‌زاده با ارسال یک فایل صوتی به ایران اینترنشنال ضمن اشاره به سابقه بیماری قلبی و لطماتی که در دوران حبس در زندان اوین بهش وارد شده، تمامی اتهاماتش رو هم به چالش کشیده. هموطنان عزیز، با سلام و درود به شما ملت مبارز. همانطوری که اطلاع دارید دادگاه‌های غیر قانونی انقلاب مرا به 1 سال حبس محکوم کردند که این محکومیت در شعبه 36 دادگاه تجدید نظر تایید شده است. اتهام نشر اکاذیب به منظور تشویش اذهان عمومی و همچنین تبلیغ علیه نظام می باشد. تبلیغ علیه نظام به استناد همین قانون اساسی که هزاران ایراد با آن من دارم، بستن دهان مردم هست که کسی از این رژیم انتقاد نکند. در ارتباط با نشر اکاذیب نیز آنچه که در جامعه اتفاق افتاده است بعد از قتل مهسا، در نامه‌ای که عده‌ای از دوستان و حقوقدانان و حقوق بشری ها به دبیرکل سازمان ملل متحد نوشته بودند و اوضاع ایران را توصیف و شکایت از رژیم کرده بودند،
این اتهامات ساختگی را برای این جانب ساختند، در حالی که نوشتن آن نامه در اجرای اصل 34 قانون اساسی که حق دادخواهی برای همه مردم ایران است و چون در ایران قوه قضاییه مستقل با قضاتی مستقل و بی‌طرف وجود ندارد، این حق مردم است که به مجامع صالح بین المللی مراجعه بکنند. لذا امروز برای من احضار آمد که در اجرای آن حکم غیر قانونی و غیر منصفانه و غیر عادلانه به دادسرای اوین مراجعه کنم. لذا به دادسرا مراجعه خواهم کرد تا دوران این حبس غیر قانونی و ظالمانه رو متحمل بشم. تعدادی از روزنامه‌های اسرائیل در چاپ امروز با انتشار صفحه اول کاملا سیاه و نوشتن روزی سیاه برای دموکراسی، نوشتن روزی سیاه برای دموکراسی اسرائیل به تصویب بخشی از طرح اصلاحات قضایی در پارلمان کشور واکنش نشون دادن. انتشار این طرح که در قالب کارزاری تبلیغاتی از سوی جنبش اعتراضی هایتک اسرائیل شامل نمایندگان شرکت‌های فناوری پیشرفته تامین مالی شده، چند روزنامه پرمخاطب اسرائیلی از جمله یدویت آهرونوت، کلکالیست، دمارکر، هارتز و اسرائیل هیوم روزنامه‌های سه‌شنبه خودشون رو با صفحه اول سیاه به پیشخوان فرستادن. اشکان صفایی خبرنگار ما در اسرائیل میگه این اعتراض تنها محدود به روزنامه‌های اسرائیل نبوده، بلکه بسیاری دیگه چه در داخل و چه در خارج از اسرائیل هم به شیوه‌های مختلف به تصویب این طرح اعتراض کردن. خب من بخوام واکنش ها رو بگم، شاید اصلا کلا شرایط رو در اسرائیل بگم، باید با این صفحه اول روزنامه یدیوت آخرونوت شروع کنم. صفحه‌ای که سیاه هست و در پایین اون نوشته شده روز سیاه دموکراسی در اسرائیل. باید گفت که البته این یک آگهی هست که با هزینه فعالان و مدیران صنعت هایتک اسرائیل منتشر شده، اما تمام روزنامه‌های اسرائیل از چپ و راست سردبیرشون قبول کردند که این آگهی رو در واقع در صفحه اول خودشون چاپ بکنن. واکنش ها زیاد بوده. من در واقع از خود صحبت های بنیامین نتانیاهو نخست وزیر میخوام شروع کنم که دیشب در یک پیام ویدیویی اول اپوزیسیون رو متهم کرد که اونها حاضر نشدن به توافق برسن. بعدش گفت که تا ماه نوامبر، تا آخر ماه نوامبر فعلا دست نگه می‌داره برای تصویب باقی طرح‌های مربوط به تغییر در نظام قضایی در اسرائیل. این صحبت‌های او فقط شاید 1-2 دقیقه بعدش با واکنش یائیر لاپید رهبر اپوزیسیون پارلمانی روبرو شد که صحبت‌های نتانیاهو رو در واقع یک نمایش توخالی، یک شو توخالی توصیف کرد. در بعد داخلی خب تظاهرات رو هم گفتی بود تا دمدمای صبح و در بعد خارجی واکنش کاخ سفید رو داشتیم. سخنگوی کاخ سفید کارین ژان پیر گفت که تأسف برانگیزه که اینطور تصویب شد و رهبر حزب الله هم گفته که این بدترین روز تاریخ اسرائیل بود و انشالله اسرائیل از بین خواهد رفت. جمهوری اسلامی مدعی شده اعضای یک شبکه جاسوسی را بازداشت کرده که به گفته وزارت اطلاعات ایران وابسته به سازمان موساد اسرائیل بوده و قصد انفجار قبر قاسم سلیمانی رو داشتن. وزارت اطلاعات گفته این شبکه قصد داشته در 6 استان عملیات کنه و به گفته این وزارت تحت نظر مراکز موساد مستقر در دانمارک و هلند کار می‌کرده. وزارت اطلاعات با نشر 2 تصویر در بیانیه‌اش گفته از نزد این گروه 43 بمب کشف و ضبط شده. این در حالیه که طی روزهای اخیر و به دلیل اعلام خودداری بسیاری از نیروهای ذخیره اسرائیل از خدمت به دلیل تصویب قانون اصلاحات قضایی در پارلمان کشور، بسیاری از مقامات امنیتی اسرائیل نسبت به موضوع اظهار نگرانی کردند. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با مساق امیر، اول بپردازیم به این حرفی که مقامات جمهوری اسلامی دارن میزنن. چیزی که بر من عجیب بود انفجار در قبر قاسم سلیمانی بود. چه نتیجه‌ای میتونه داشته باشه؟ چون بیشتر یه کار ایدئولوژیک به نظر میاد تا کاری عملیاتی. بله، شما کاملا درست میگید. من به این اشاره خواهم کرد، ولی میخوام بگویم که این نخستین بار نیست که حکومت ایران ادعا میکنه که شبکه‌های جاسوسی اسرائیل رو گرفته و 2 هدف داره از این کار. یکی این که
در برابر دستاوردهای اسرائیل در خنثی کردن توطئه‌های تروریستی حکومت ایران در ترکیه، قبرس، اوگاندا و کشورهای دیگر می‌خواهد بگوید که ما هم بیکار ننشستیم و یک شبکه رو شناسایی کردیم که جاسوس بودن و غیره و غیره، همونطور که شما بیان کردید در خبر. علت دوم و انگیزه دوم حکومت این است که برخی از دستگیری‌ها رو تحت عنوان جاسوسان کشورهای خارجی به ویژه اسرائیل معرفی بکنه که بتونه آسان‌تر اگه تصمیم بگیره اونها رو اعدام بکنه و یا ازشون اعتراف اجباری بگیره که بله ما جاسوسی کردیم و یه سناریو هم درست میکنن که به اصطلاح باور بیاد که این کار انجام شده. ولی علت سومی، علت اصلی که من میگم این خبر فیکه و حکومت قصد بهره برداری تبلیغاتی داره و هیچ واقعیتی درش نیست، این است که موساد اسرائیل و دیگر رکن‌های اطلاعاتی و عملیاتی اسرائیل هیچ سودی یا علاقه‌ای ندارن که در داخل ایران به خرابکاری بپردازن، جایی رو منفجر بکنن مگر تأسیسات اتمی حکومت. یعنی بیشترین تلاش اطلاعاتی اسرائیل در داخل ایران یکی خنثی کردن توطئه‌هایی است که در حکومت قصد داره در خارج از کشور علیه اسرائیل انجام بده و دیدید که در چند مورد ماموران اسرائیلی آمدن وارد خانه فردی در تهران شدن، ازش اعتراف گرفتن، ازش عکس گرفتن و بعد به حال خودش گذاشتن و رفتن و هیچ اثری و جای پای ازشون نموند. اسرائیل هیچ علاقه‌ای نداره که بیاید و به عملیات تروریستی در داخل ایران دست بزنه، مثلا قاسم سلیمانی. آنچه که مورد علاقه اسرائیل عملیات اتمی رژیم ایران و عملیات خرابکاریش در خارج از کشوره و به همین جهت هم کل این خبر به نظر من فیک نادرسته و این همونطور که گفتم اولین بار نیست که حکومت ایران یک چنین اخبار جعلی رو منتشر میکنه. ما مثلا در مواردی در داخل ایران وقتی که یک فرد مهم حکومتی به قتل رسید میآیند و یک فردی رو که در گذشته از اسرائیل دیدن کرده بود میارن، یک سناریو برش درست میکنن، میگن این رو دکلمه کن و بعدم اعدامش میکنن یا ناپدید میشه، نمیدونم چه خواهد شد. بنابراین بعید میدونم که دستگاه‌های اطلاعاتی اسرائیل خودشون و شیوه عملیاتیشون رو به خطر بیاندازن و بیایند و به چنین اقداماتی دست بزنن. یه نکته دیگر رو میگم که شاید یکم تضاد داره با اون چه که الان من گفتم و اون این است که 2 سال پیش یک سلسله انفجارهای به مدت 3 ماه 4 ماه در نقاط مختلف ایران روی داد. مثلا کارخانه فولادسازی اصفهان درش انفجار شد، یک تأسیسات دیگر فلزی در شهر دیگری منفجر شد، جای دیگری باز تأسیسات فلزی منفجر شد. شاید اگر این رو ما به عوامل اسرائیل نسبت بدیم، هدفشون وارد کردن لطمه به تأسیساتی بوده که آلاتی رو یا وسایلی رو یا قطعاتی رو برای موشک‌ها می ساختن. منفجر کردن قبر سلیمانی هیچ سودی برای اسرائیل نداره و به همین جهت هم با استناد به آشنایی من با شیوه‌های عملیاتی اسرائیل میتونم بگم که این خبر دروغ، همونطور که در گذشته هم بارها رژیم ایران خبرهای جعلی منتشر کرد. همونطور که میگید قابل درک هم از چون هیچ نتیجه عملی بعید میاد که همچین اقدامی داشته باشه. با توجه به نفوذی هم که اسرائیل داره، هزینه سنگینی برای اینکه فقط قبر یک نفر رو منفجر بکنه نمیدونم چه کاربردی میتونه داشته باشه. ولی از این که بگذریم، بالاخره بر نفوذ اطلاعاتی اسرائیل در ایران کسی شک و تردیدی نداره. عملیات‌های گسترده‌ای در این سال‌ها انجام دادن. به هر حال برنامه هسته ایران یک دغدغه بزرگ است برای دولت اسرائیل. چقدر فکر می‌کنید که شرایط این روزهای اسرائیل که به خاطر تصویب این قانون مربوط به اصلاحات دستگاه قضایی
مختل شده، اعتراضات گسترده وجود داره، شکاف پیش آمده در تمام بخش‌های دولت، حتی ارتش، میتونه تأثیر بذاره روی اولویت سیاست خارجی اسرائیل در مورد ایران؟ بدون تردید نه فقط سیاست خارجی برای و حتی تأثیر روی عملیاتی که اسرائیل خودش رو برای اون آماده میکنه. ببینید امروز پیش از ظهر یک گزارشی منتشر شد، فقط بخشای کوچیکی از گزارشی منتشر شد که رئیس ستاد کل ارتش اسرائیل و شماری از بلندپایگان نظامی و امنیتی اون رو تنظیم کردن و ابراز نگرانی کردن از اینکه افسران بازنشسته نیروی ذخیره که داوطلبانه می آمدن به خدمت اعلام کردن که ما در اعتراض به این اقدام دیکتاتوری آقای نتانیاهو دیگه داوطلب نمیشیم که بیایم ارتش. صحبت از کیها هست؟ ما پریروز شما خبر دادید که بیش از 1000 فرد که در رشته‌های نیروی هوایی اسرائیل و سازمان اطلاعاتی 8200 خدمت میکنن گفتن که ما دیگه داوطلب نخواهیم شد. مفهومش این است که و در گزارش امروز رئیس کل ستاد نوشته شده که این اعتراضها که ممکنه گسترده تر هم بشه به توان عملیاتی و آمادگی عملیاتی اسرائیل در خارج از کشور و در مقابله با خطرات لطمه میزنه و این یک اخطار خیلی جدی هست. متاسفانه آقای نتانیاهو دیروز هنگامی که پیش از اینکه اون لایحه تصویب بشه حاضر نشد که با آقای هرت حلوی رئیس کل ستاد دیدار بکنه و حرفاش رو بشنوه. فقط بعد از تصویب قانون بود که بهش اجازه داد که بیاد و باش صحبت بکنه. اینها همه مسلماً به تصمیم اسرائیل برای انجام عملیاتی در داخل ایران لطمه میزنه و نه فقط این بلکه به خطرات حزب الله لبنان هم بیشتر میشه. یک موضوعی که واقعا تکان دهنده است این است که امروز گروهی از دانشمندان اتمی اسرائیل اعلام کردن که ما از خدمت کناره‌گیری میکنیم و دیگر در کوره اتمی اسرائیل کار نخواهیم کرد. این یک خطر و هشدار بزرگ به دولت آقای نتانیاهو و به توانایی‌های رسمی ارتش اسرائیل که روز به روز گسترده تر میشه و خدا میدونه که چطور پایان خواهد گرفت، مگر اینکه دو طرف اپوزیسیون و کوالیسیون با هم به تفاهم برسن و این روند قانونگذاری رو یا متوقف بکنن یا تخفیفاتی بدن، تغییراتی بدن که مورد قبول هر دو طرف بشه. شناس امور خاورمیانه از اورشلیم. وزارت خارجه آرژانتین خواهان کسب اطلاعات بیشتر از دولت بولیوی در مورد توافق دفاعی اخیر این کشور با تهران شده. همزمان با این اپوزیسیون بولیوی هم از دولت خواسته در مورد دورنمای این توافق اطلاع رسانی بشه. وزیران دفاع ایران و بولیوی صبح 29 تیر در تهران تفاهمنامه همکاری در حوزه‌های دفاعی و امنیتی امضا کردند. محمد رضا آشتیانی در دیدار با وزیر خارجه بولیوی گفته جمهوری اسلامی در کنار همکاری در حوزه دفاع مرزی و مبارزه با قاچاق مواد مخدر در زمینه تجهیزات نظامی هم با بولیوی همکاری میکنه. آشتیانی گفته این تعاملات میتونه الگویی برای بقیه کشورها در آمریکای جنوبی باشه. حسین علیزاده دیپلمات پیشین جمهوری اسلامی و تحلیلگر مسائل بین‌المللی از لندن. با مساق علیزاده به نظرتون چه شده که آرژانتین رو اینقدر نگران کرده؟ بولیوی 5 کشور همسایه داره: برزیل، پرو، شیلی، پاراگوئه و آرژانتین. از این 5 تا کشور آرژانتین این اعتراض رو کرده. باید علتش رو جویا بشیم که چرا آرژانتین. علتش رو در اونجا میتونیم پیدا کنیم که اگر دقت کنید الان برای سالیان درازی است که آرژانتین ایران نزد آرژانتین سفیر نداره، در سطح کاردار هستش.
اما چرا سطح روابط انقدر نازل هست؟ برمیگرده به اون عملیات بمبگذاری که موسوم به عملیات آمیا هستش در بوینس آیرس 1994 که در مقر یهودیان بوینس آیرس انفجار بسیار مهیبی انجام شد که 85 نفر کشته شدن. از اون سال به بعد آرژانتین انگشت اتهام رو به طرف تهران گرفته و روابطش عملا تیره است. روابط خارجی، روابط تجاری، نظامی، هیچ خیلی سطح پایینی هستش. این حساسیتی که الان آرژانتین در همسایگان بولیوی گفتم آرژانتین حساسیت به خرج داده، به نظر من برمیگرده به این که آرژانتین همچنان نگاه بسیار منفی به تهران داره و در متنی هم که منتشر شده همین رو در میگه که چه معنا داره که کشور بولیوی در آمریکای جنوبی برود با کشور با جمهوری اسلامی در اون سوی اقیانوس ها همکاری دفاعی برقرار بکنن، در حالی که نقش غیر سازنده جمهوری اسلامی دیگه برای همگان روشن هستش. پس معلوم هستش که آرژانتین موضوع رو با اون پس زمینه‌ای که داره مسئله آمیا داره نگاه میکنه. از طرفی هم وزیر دفاع ایران هم حرف بسیار مبهمی رو زده، گفته که این همکاری نظامی موجب افزایش قدرت بازدارندگی بولیوی می شود. یعنی قرار بولیوی قدرت بازدارندگی درباره کدوم کشور داشته باشه؟ خب کشورهای همسایه‌شون که روابطشون خوب هستش، معلومه که یه نوع اشاره‌ای داره به ایالات متحده میکنه. یعنی میخواد بگه که اگر رابطه بولیوی و آمریکا بد بشود، که میدونید رابطه مناسب گرمی هم ندارن، به دلیل اینکه بولیوی یک کشور سوسیالیستی هستش، نگاه ضد امپریالیستی داره آنچنانی که جمهوری اسلامی هم داره. به هر حال این نوع اشاره‌ای هستش که بولیوی توانمندی‌های خودش رو نسبت به ایالات متحده تقویت بکنه. خب این هم معنیش این است که قراره کانون بحرانی در اونجا اتفاق بیفته، جمهوری اسلامی از اینجا داره به اونجا کمک دفاعی میکنه. حالا این کمک دفاعی چیست ما نمیدونیم، ولی خب می شود احتمال داد که خب توان دفاع نظامی ایران این روزها به طور برجسته در دو محور متمرکز هست، پهپادها و موشک‌های بالیستیکی. این رو همه میدونن. احتمالا اگه قرار باشه یه همکاری دفاعی برقرار شده باشه، مثلا فروش پهپادها، فروش موشک‌های بالیستیکی است که خب این هم برای ایالات متحده نگران کننده است، از جمله برای آرژانتین هم نگران کننده است، آنچنانی که دیدیم این کشور واکنش نشان داده. سپاسگزارم از شما. حسین علیزاده، دیپلمات پیشین جمهوری اسلامی و تحلیلگر مسائل بین‌الملل از لندن با ما. نیروی هوایی آمریکا تصاویری رو منتشر کرده که ادعا میکنه جنگنده‌های روس در مقابل یک پهپاد آمریکایی در سوریه رفتاری غیر حرفه‌ای از خودشون نشون دادن و به یک پهپاد MQ-9 یا MQ-9 که در مأموریت تجسسی علیه گروه‌های تروریستی در منطقه بوده آسیب زدن. الکسوس گرینکویچ، فرمانده ارشد نیروهای هوایی آمریکا در منطقه خاورمیانه، در بیانیه گفته یکی از منورهای جنگنده روس به پهپاد MQ-9 آمریکا اصابت کرده و به ملخش آسیب جدی وارد کرده. گرینکویچ گفته خدمه این پهپاد تونسته اون رو حفظ کنه و به پایگاه برگردونه. در این بیانیه گفته شده بی‌اعتنایی آشکار جنگنده روسیه به ایمنی پرواز مأموریت برای تضمین شکست داعش رو تضعیف کرده و از نیروهای روسی در سوریه خواسته تا به این رفتار بی‌ملاحظه، بی‌دلیل و غیر حرفه‌ای به گفته اونها فوراً پایان بدن. بر اساس گزارش مرکز نیروی هوایی هفته پیش هم یک جنگنده روسی سوخو 35 یک هواپیمای MC-12 سرنشیندار آمریکایی رو با وادار کردن به پرواز به خطر انداخته. حدود 4 ماه پیش هم یک جنگنده روسی با پهپاد آمریکایی در فراز دریای سیاه برخورد کرد که منجر به سقوط پهپاد شد. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، این برخوردهای این چنینی هر از گاهی پیش میاد، ولی چقدر به نظرتون این خطر وجود داره که یه جای کنترل از دست طرفین خارج بشه و وارد بحران جدی بشیم؟ بله، ما می‌بینیم که در این یک ماه اخیر به خصوص خیلی تعداد این رویارویی‌ها زیاد شد و در چندین مورد هواپیمای جنگنده روسیه برای هواپیمای بدون سرنشین و با سرنشین آمریکایی مزاحمت ایجاد کردن. خب اگر این مزاحمت‌ها برای هواپیمای بدون سرنشین باشه، طبیعتاً احتمال تشدید اوضاع خیلی کمتر هستش
ولی اگر در این بین هواپیمای سرنشینداری براش اتفاقی بیفته مثل همون مورد MC-12 هواپیمای جاسوسی الکترونیکی آمریکایی که 4 خدمه داشته و سقوط بکنه، طبیعتا میتونه به یک تنش سیاسی و دیپلماتیک شدید بین دو کشور تبدیل بشه. میدونیم که سابقه رویارویی‌های هوایی بین روسیه و آمریکا البته تازگی نداره، برمیگرده به همون سال 2015 زمانی که روسیه بمباران‌های سوریه رو شروع کرد و در این حال آمریکا هم درگیر جنگ علیه داعش بود و هم سعی می‌کرد که مراقب فعالیت روسیه باشه و اون زمان اگر خاطرتون باشه در منطقه شمال شرقی چندین بار هواپیمای جنگنده روسیه و حتی سوریه بمباران کردن مواضع کردها رو و همینطور مواضع نیروهای ویژه آمریکایی رو. اون زمان آمریکا F-22 فرستاد، همینطور که در مورد اخیر این اتفاق افتاد، تا سعی بکنه که این فاصله رو حفظ بکنند این هواپیماها و یک نوع هشدار بده که اگر دفعه دیگه این اتفاق بیفته ما ممکنه شما رو سرنگون بکنیم. البته این هشدار به جنگنده‌های سوریه داده شد. من فکر نمی‌کنم آمریکا در مورد جنگنده‌های روسیه بسیار محتاط‌تر عمل خواهد کرد. در سال 2015 یک توافق بین روسیه و آمریکا به امضا رسید. اون زمان ژنرال آستین که فرمانده نیروهای مرکزی بودن، وزیر دفاع کنونی آمریکا و امضا کننده اون قرارداد بودن و در اون قرارداد تاکید شد که اقداماتی که پرواز ناایمن به شمار بیاد و باعث به خطر افتادن ایمنی وسایل پروازی بشه خودداری بشه و همینطور هم یک خط تماس بین دو کشور ایجاد بشه. این خط تماس به نظر میرسه که در این روزها چندان مورد اطمینان نیست. در موارد قابل توجهی آمریکایی‌ها سعی کردن تماس بگیرن با روسا ولی تلفنشون رو جواب ندادن. به نظر میرسه که روسا مقدار هم به خاطر مسائل اوکراین دارن سعی میکنن که حضورشون در سوریه پررنگتر باشه، به این شکل مزاحمت بیشتری برای آمریکایی ایجاد بکنن. و از طرف دیگه ممکن هم هست که آمریکایی‌ها روی اقدامات روسیه در سوریه حساسیت دارن فعالیت‌هایی رو روی زمین مراقبت می‌کنن و زیر نظر دارن و روسیه‌ها نمی‌خوان که این حضور وجود داشته باشه، بنابراین با این رفتار رو سعی می‌کنن آمریکایی‌ها رو دور بکنن. ولی خب ما دیدیم که با استفاده از شراره‌های نور همینطور پرواز جنگنده‌ها به طوری که پس‌سوزهای روشن جنگنده بتونه صدمه ایجاد بکنه برای هواپیمای بدون سرنشین، به نوعی این پیام روسیه به آمریکا هستش که ما از پروازهای مرتب درون‌های شناساییتون روی سوریه ناراضی هستیم و سعی کنین جلوی این پروازها رو بگیرین یا این پروازها رو کمتر بکنین وگرنه ممکنه اتفاقات بیشتری هم بیفته. این به نوعی یک نوع سیگنال دادن بین روسیه و آمریکا هم میشه به حساب آورد. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن. تیمی از محققان بین‌المللی گفتن کاهش روند گرمای جهانی بدون تغییرات در فعالیت‌های انسان تقریباً غیر ممکنه. این محققان در تازه‌ترین تحقیق شبکه تجزیه و تحلیل جهانی آب و هوا که منتشر شده نتیجه گرفتن که اگرچه احتمالاً پدیده اقلیمی النینو باعث سیلاب‌های ناگهانی و خشکسالی اخیر شده، اما این تحقیق نشون داده که سوزاندن سوخت‌های فسیلی مثل زغالسنگ و گاز توسط بشر دلیل اصلی گرمایش زمین و پیامدهای بعدی اونه. این تحقیق گفته مناطق زیادی در جهان به خصوص آمریکا، اروپا و چین رکورد بیشترین گرما رو در مناطقشون شکستن و اگر جهان به سرعت استفاده از سوخت‌های فسیلی رو متوقف نکنه، جهان امواج گرمای شدیدتر و طولانی‌تری رو تجربه میکنه. به گواه این تحقیق تأثیرات کامل موج گرما به ندرت تا هفته‌ها یا ماه‌های بعد شناخته میشه. سازمان ملل هم اخیراً در هشداری اعلام کرده جهان باید برای امواج گرمای شدیدتر آماده بشه. روزبه اسکندری، کارشناس سازه‌های هیدرولیکی و مشاور سازمان آب بریتیش کلمبیا از تورنتو با ما. آقای اسکندری، این نگرانی‌ها خیلی عمده داره میشه و جدی، به خصوص امسال موج شدید گرما رو در اروپا دیدیم، در آمریکای شمالی دیدیم، در چند روز گذشته وضعیت کاهش یخ‌های قطبی رو در قطب جنوب دیدیم. چقدر به نظرتون حتی از اون پیش‌بینی‌های قبلی هم سریعتر داریم به یک نقطه بحرانی نزدیک میشیم؟ بله، سرعت تغییرات بسیار زیاد هست، چون بعد از چند سالی که شرایط لانینا حاکم بود، شرایط النینو حاکم شده،
تأثیرات متفاوتی داره در جاهای مختلف دنیا. همونطور که تو میدونی فرداد، در آمریکای شمالی باعث گرمتر شدن و خشکتر شدن هوا شده، اما در مناطق مثل آسیا جنوب شرقی باعث سردتر شدن هوا و بروز سیل‌های زیادی شده، به عنوان مثال در هندوستان یا در کره جنوبی. شرایط خب سخت‌تر هست. جان کری سفر کرد به چین، اونجا قرار شد که دیپلماسی اقلیمی سازنده‌ای رو با چین در پیش بگیره، اما ما میدونیم که کشور چین در کنار اینکه داره در زمینه انرژی‌های تجدیدپذیر سرمایه‌گذاری میکنه، همچنان ادامه میده به استفاده از سوخت‌های فسیلی. چین و آمریکا دو کشور بزرگ منتشر کننده گازهای گلخانه‌ای هستند. میدونیم گازهای گلخانه‌ای مثل متان، مثل دی اکسید کربن یا بخار آب خب به شدت دامن میزنن به پدیده گرمایش جهانی و همونطور که تو اشاره کردی به مسائلی مثل بالا آمدن آب اقیانوس‌ها یا ذوب شدن یخچال‌های قطبی یا یخچال‌های طبیعی که اساساً ذخیره آبی مطمئنی بودن برای کشورهایی که دارای اونها بودن. بنابراین شرایط بسیار سخت و پیچیده است، شرایط حساس است. سعی می‌کنند کشورها در کنار هم دیگه تا جایی که میتونند مانع از افزایش درجه حرارت کره زمین بشند. باید دید که این سیاست‌های متعامل و سازنده بین‌المللی آیا میتونه این کار رو میسر بکنه یا نه. به نظر نمیاد که یک اجماع سیاسی جهانی واقعا در این لحظه هنوز وجود داشته باشه. توافق‌های این ور و آنور میشه، اما حتی اگر اون توافق هم به بهترین شکلش عملی بشه، بیشتر نظرسنجی‌ها و آمارها نشون میده که اون تغییرات اقلیمی رو که داریم میبینیم شاید خیلی نتونه به عقب برگردونه. چقدر فکر میکنید که با این شرایط فعلی بشر شاید مجبور باشه که خودش رو تطابق بده و شرایط زندگیش رو طوری بکنه که با یک دنیای گرمتر، با یک کره زمین گرمتر مجبور بشه کنار بیاد؟ بله، خب سوخت‌های فسیلی همچنان ارزان‌ترین و در دسترس ترین روش تولید انرژی هستند. متاسفانه خب بسیار از کشورهایی که در حال توسعه هستند این رو نمیپذیرند که کشورهایی که خودشون توسعه پیدا کردند اونها رو مکلف کردن به رعایت اصول توسعه پایدار. مواردی مثل هوش مصنوعی میتونه کمک بکنه. فرداد ما میدونیم که دنیا داره میره به سمت شهرهای هوشمند، یعنی ما باید بدونیم، باید بتونیم پیش بینی بکنیم که موج گرمای بعدی کی خواهد آمد، وضعیت آلودگی هوا به چه صورتی خواهد بود، انتشار آلاینده‌ای مثل اوزون کی قرار اتفاق بیفته. سرعت و پهنه جغرافیایی گسترش آتش‌سوزی‌ها رو باید بشناسیم. در واقع باید بتونیم در کوتاه‌ترین زمان ممکن پیش بینی کنیم شرایط جوی رو و این هشدارهای عمومی رو بدیم به اطلاع مردم برسونیم، به ویژه سالمندان. هوش مصنوعی میتونه کمک بکنه در چند زمینه، میتونه پیش بینی بکنه شرایط رو، میتونه ایمپیوتینگ بکنه، یعنی بیاد این داده‌هایی رو که ماهواره‌ها در اختیار ما قرار میدن رو در واقع بیاد یکسان سازی بکنه، عیوب اونها رو بگیره و اساسا میتونه الگوریتم ایمپروومنت داشته باشه، یعنی میتونه اون الگوریتمایی که ما استفاده می‌کنیم برای مدل سازی، برای پیشنمایی شرایط جوی رو بیاد و در واقع به دانشمندان کمک بکنه. یک عزم جهانی واقعا هماهنگ میطلبه این کار، بخاطر اینکه تمام کشورها در این مسئله با هم دیگه فارغ از اختلافات سیاسی مشترک هستند و آسیب در یک منطقه، یک تغییر اقلیمی محلی ممکنه تاثیر زیادی داشته باشه بر تغییر اقلیمی جهانی. خب شرایط واقعا سختی است، اما خب بسیاری از کشورها نه میتونن و نه میخوان که کوتاه بیان در برابر اینکه سوخت‌های فسیلی رو به کنار بگذارن یا انتشار گازهای گلخانه‌ای رو متوقف بکنن، رد پای کربن رو کاهش بدن و خب این معضل جهانی است که همه کشورها با اون روبرو هستند. ممنونم از شما. روزبه اسکندری، کارشناس سازه‌های هیدرولیکی و مشاور سازمان آب بریتیش کلمبیا از تورنتو. یکی از پدیده‌های ناشی از گرمایش زمین آتش‌سوزی جنگل‌ها و درختان. گسترش آتش‌سوزی جزیره یونانی رودس منجر به تخلیه بیش از 19,000 نفر از جمله تعداد چشمگیری گردشگر از این جزیره شده. بسیاری از کسب و کارها تعطیل و صنعت گردشگری در این جزیره با مشکلی بی‌پیشینه روبرو شده. شرکت‌های تورگردانی برنامه‌های تعطیلاتی به مقصد رودس رو لغو کردند و صدها گردشگر منتظر پرواز تخلیه از این جزیره اند. به رغم اینکه برخی مناطق این جزیره دست نخورده باقی مونده، اما تخلیه‌های بیشتری به خاطر وزش باد شدید در حال انجامه. در هفته‌های اخیر دمای هوا در یونان از 40 درجه سانتیگراد هم بالاتر رفته و بعضی مناطق طی یک هفته گذشته کاملا در آتش سوختند. اما در آمریکا دست کم 7 ایالت از سیستم‌های مجهز به هوش مصنوعی برای تشخیص آتش‌سوزی جنگلی و جلوگیری از بزرگ شدن اون استفاده می‌کنند. بنا به گزارش سازمان ملی اقیانوسی و جوی آمریکا، آتش‌سوزی جنگلی بین سال‌های 2017 تا 2021
موجب 81 میلیارد و 600 میلیون دلار خسارت شده. تشخیص و به دنبال اون مهار سریع آتش‌سوزی جنگلی با سیستم‌های مجهز به هوش مصنوعی میتونه به کاهش خسارت و جلوگیری از تلفات جانی کمک کنه. سیستم جدید در واقع دوربین‌های قدرتمندیه که با کمک هوش مصنوعی قادر نشانه‌های غیر معمول یا سایه‌هایی که میتونه دود باشه رو تشخیص بده و ویدئویی از این ناهنجاری‌ها همراه با مختصات مکانی اون به مراکز واکنش سریع بفرسته. حجت فدایی متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور با مسابقه فدایی در این چند روز گذشته بیشتر در مورد نگرانی‌ها از هوش مصنوعی صحبت کردیم. در این مورد خاص به نظر میرسه که شاید بتونه کمک شایانی بکنه به وضعیت آتش‌سوزی در جنگل‌های مختلف دنیا. بله حتما یه سکه دروغ هست، نمیشه بگیم که فقط معایب بده. مزایای بسیار بسیار زیادی از جمله همین مسئله که شما فرمودید 82 بیلیون دلار، تقریبا 10 برابر دوره مشابهش در 4 سال قبلیش خسارت زده. در آتش‌سوزی اخیر در کانادا در همین استان بریتیش کلمبیا 100,000 کیلومتر مربع جنگل سوخت و شهرهای زیادی سوخت. من حتی برای دیدن این شهر اونجا رفتم و وحشتناک بود جناب فرزاد. واقعا یک شهر کاملا سوخته بود، از بین رفته بود و مردم دچار مشکلاتی شده بودن. حالا اینکه AI چگونه میتونه در این مطلب به ما کمک کنه؟ سیستم سنتی قبلی به این صورت بود که مشاهدهگران تماس میگرفتن با مراکز اورژانس و میگفتن که ما آتش‌سوزی میبینیم. تنها 5% از این تماس‌های درست بودن. 95% خطا داشتن، به خاطر اینکه اشخاص نمیتونستن تشخیص بدن این دود کلبه‌ای هست یا دود آتش مجازی که چند شکارچی برگزار کرده است یا آتش سوزیه. و این سازمان آتش نشانی هم مجبور بود که به اینها پاسخ نشون بده، اما به دلیل اینکه 95% خطا داشت نمیتونست اون نیروی لازم رو برای همه اینا بفرسته، چون کم می آورد. یک گروه میرفتن گزارش رو تایید میکردن، اون گروهی که لازم بود میرفتن. در همین اثنا آتش کیلومترها شاید پیشرفت کرده بود. حالا با مخصوصا شرکت پنو AI که سابقه داره در کارهای امنیتی و هوش مصنوعی که قبلا هم ازشون سیستم کنترل ترافیک رو دیدیم، الان اومده سیستمی تعبیه کرده که این با استفاده از حسگرهایی که روی زمین هست، اطلاعاتی که از ماهواره میگیره، داده‌های زمین شناسی، بافت گیاهی منطقه، میاد اینا همه رو بررسی میکنه و به محض اینکه یک تغییری میبینه، دود رو میبینه، همونطور که شما اشاره کردید، دود رو تصاویر رو ارسال میکنه برای اپراتورهای انسانی. اپراتورهای انسانی در حال حاضر بررسی میکنن و تایید میکنن و نیروی کافی رو میفرستن. اما این همه مطلب نیست. این AI ها، ببین مهمترین مسئله AI یادگیریشه. در طول زمان میتونه فرا بگیره و این خیلی مهمه. این AI میتونه در مدت کوتاهی با توجه به این الگوهایی که داره میبینه از آتش، نه تنها این اطلاعات رو بده، بلکه پیش بینی کنه که امکان داره در ساعتی دیگر در نقطه‌ای از جنگل یک آتش سوزی اتفاق بیفته و این بسیار مهمه، چون کمک میکنه که جلوگیری از آتش سوزی بشه، نه تنها مهار آتش و کوچک نگه داشتن آتش. جناب فرزاد، ولی این هم جغرافیای بزرگیه دیگه طبیعتاً، چه حالا جنگل‌های بریتیش کلمبیا چه نقاط دیگر دنیا. مثلا همین گوشه تلفن شما هم برای تشخیص چهره‌ت و بعضی اوقات ممکن اشتباه بکنه. در یک پهنه‌ای به اون بزرگی پردازش بسیار زیادی میخواد و دوربین‌های بسیار دقیق، اینطور نیست؟ بله، کیفیت دوربین ها خیلی مهمه. یه سری مشکلاتی هم داره، مثلا وقتی که مه غلیظ باشه نمیتونه، همونجور که اشاره کردید ما در همین بریتیش کلمبیا میتونیم صدها کیلومتر رانندگی کنیم و تنها نشانه انسانی خودتون باشین و جاده‌ای که داره روش رانندگی میکنه، مخصوصا وقتی به سمت شمال میرید و اونجا هم خب مشاهده‌گر کمه. این پهپادها میتونن از دور تشخیص بدن، ولی قدرت اینو دارن که خودشون رو نزدیک کنن به منطقه و عکس‌های دقیق‌تری بگیرن. در عین حال اینکه با دسترسی که به ستلایت ها دارن میتونن اون منطقه رو از ستلایت بخوان که یک تصویر دقیق‌تری از اون منطقه، چون ستلایت ها نمیتونن هر لحظه همه تصاویر رو ارسال کنن و یه اپراتور انسانی، اما اینا میتونن بهشون بگن چه تصویری رو از چه منطقه‌ای بازبینی کنید مشکوک هست با آتش سوزی. و هر چقدر این پهپادها گسترده تر بشن، چون الان دارن تلفیق میکنن این پهپادها رو با سیستم های دیگه، یعنی یه پهپاد حرکت میکنه فقط برای آتش سوزی نباشه، ترافیک رو کنترل میکنه، مسائل دیگر رو کنترل میکنه، به هواشناسی کمک میکنه و یه مقداری از نظر کاست منطقی تر به نظر میاد. به همین دلیل در مناطقی که به اصطلاح طول اون منطقه‌ای که انسان درش نیست زیاده، پهپادها میتونن خودشون رو به منطقه نزدیک کنن و اطلاعات دقیق‌تری رو بدن. ممنونم از شما. حجت فدایی متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور.
به دنبال برگزاری نشست مشترک میان غول‌های فناوری و کاخ سفید در زمینه مخاطرات هوش مصنوعی، کنگره آمریکا هم ساعتی پیش جلسه‌ای در همین خصوص برگزار کرد. همکارم آرش علایی از کنگره همراه ماست با جزئیات بیشتر از این نشست. آرش. جلسه‌ای که در سنا همین الان داره برگزار میشه در حال ادامه هست. حدوداً 1 ساعت پیش، ساعت 3 به وقت محلی، 1 ساعت و 20 دقیقه پیش شروع شد. سناتور بلومنتال نماینده دموکرات شروع کرد. اول یک صدایی گذاشت، گفت اجازه بدید صدای از خودم بگذارم، یک مقدمه ای رو میخوام بگم و مقدمه رو اون صدا خوند و بعد گفت آقای بلومنتال گفتش که تصویر ویدیویش هم هست، نه این صدای من هست، نه این متن رو من نوشتم، متنش رو چت جی پی تی نوشته بود، صداش هم یک هوش مصنوعی دیگر تقلید کرده بود از صداهای خودم در صحنه علنی سنا برداشته بودن. و جالب این بود فرداد موقعی که صحبت‌های آقای بلومنتال، اون چیزی که ای آی ساخته بود، صدای اکو هم میشنید که نشان دهنده این بود که مثلا در کنگره است. ایشون یعنی در این حد ای آی این رو در واقع هوش مصنوعی دوباره سازی و شبیه سازی کرده بود. آقای بلومنتال گفت 2 حزب از این طرح حمایت میکنن که بخوان یه سری قوانینی برای شرکت‌های AI بگذارن. گفتن این دفعه مثل 10 سال گذشته نخواهد بود که با شرکت‌های رسانه‌های اجتماعی انقدر کنگره مماشات کرد که الان ما هیچ تقریبا قانونی برای سوشال میدیا نداریم. هر محتوای بد و اشتباه و یه سری از مشکلاتی که الان برای کودکان به وجود میاد، برای که در واقع اقتصادهای خرد به وجود میارن، برای کشورهایی به وجود میارن که توش هرج و مرج به وجود میاد از رسانه‌های اجتماعی. اسم چیزی که بلومنتال گفت کنگره آمریکا چون گیر جنبیده است دیگه الان جایی نداره که بخواد کار انجام بدهد و ایشون گفت الان موقعش هست. بعد از ایشون نفر دوم آقای جاش هالی بود از حزب جمهوری خواه. آقای جاش هالی همیشه یک شخصیتی است که خیلی مشکوک هست به دولت و خیلی نگاه مثبتی نداره به دولت فدرال و همچنین به کمپانی‌های بزرگ فناوری. ایشون گفت همون کمپانی‌های فناوری سوشال میدیا هستن که الان پشت این فناوری‌های هوش مصنوعی هستن و دارن اینا رو دیولپ میکنن. با همون شرکت‌ها ما درگیریم، دوباره گوگل هست، مایکروسافت هست، متا هست، همه اینا توی سوشال میدیا هم هستن. و اینکه حالا شما میگین غولای فناوری 7 تاشون پاشون رفتن کاخ سفید صحبت کردند. آقای جاش هالی گفت این داستان رو حل میکنه به خاطر که اونا میخوان یک حاشیه امنیتی برای شرکت‌های خودشون به وجود بیارن و این حاشیه امنیت هم پول بیشتر و درآمد بیشتر هست. در بعضی از جاها آقای جاش هالی گفت به درد میخورد هوش مصنوعی، در زمینه پزشکی به درد میخورد، در زمینه‌های اینکه بخوان همین آتش رو بخوان خاموش بکنن، آتش‌ها جنگل‌های گسترده. ولی خب در یک سری زمینه‌ها هم الان واضحاً هوش مصنوعی داره وارد میشه برای اینکه به هم بریزه، مثل بازار کار رو. در نهایت هم خانم کلوباشار از حزب دموکرات صحبت کرد در مورد حقوق رای دهندگان و گفت آرتفیشال اینتلیجنس میتونه به شدت تاثیر بذاره در رای دهندگان آمریکایی به خاطر که میتونه با تولید محتوا اونها رو بندازه توی چیزی که بهشون میگویند آینه اکو. یعنی شما این تفکرات خودتون رو فقط دوست دارید و به خاطر همون تفکرات خودتون رو هم چیزایی که تفکرات شما رو تایید کند رو تنها گوش میکنید. اگه بهش انتقاد کنه دیگه گوش نخواهید داد. AI شما رو میتونه بذاره تو این لوپ و هی شروع کنه به شما یه کانتنت هایی نشون بده، محتوایی نشون بده که تایید میکنه حرف شما رو، با اینکه حرف شما هم ممکنه درست نباشد. گفت مبارزه خواهد کرد با این خانم کلوباشار و سعی میکنه مطمئن بشه که دموکراسی آمریکا بتونه از خطرات آرتفیشال اینتلیجنس یا هوش مصنوعی مسئول بمونه. با این حال این تنها جلسه نیست که الان سنای آمریکا داره برگزار میکنه در این زمینه. یک کمیته تحتانی زیر کمیته قضایی سنای آمریکاست دارد بررسی میکند. مجلس نمایندگان هم یک کمیته هایی داره برگزار میکنه این هفته و هفته آینده در مورد هوش مصنوعی. در این جلسه فعلا از یک سری از آکادمیا و دانشمندان دعوت شده است که بیایند و توضیح بدن راجع به خطرات و مضرات هوش مصنوعی ولی در بخشی از جلساتی که سنا قرار از بعضی از این شهود دعوت کنه، بخشی از این جلسات به صورت محرمانه برگزار خواهد شد. فردا آرش به تلاش یا امید کنگره برای ایجاد ضوابط در شبکه‌های اجتماعی هم اشاره کردی، ولی میدونیم که چه اون موقع چه الان اینطور نیستش که دلشون نخوان. محدودیت‌هایی وجود داره، به خصوص محدودیت قانون اساسی که الزاماً نمیتونن در همه زمینه‌ها به خصوص آزادی بیان قوانینی تصویب بکنن. چقدر امیدوارن قانونگذاران که در این مورد خاص بتونن
از راهی پیدا کنن در وسط قانون اساسی؟ ببین شما اون چیزی که بهش اشاره کردی بهش میگن سکشن 230 در یک بخشی هست به اسم بخش 230 در قانون رسانه‌های اجتماعی. این یک دور زدن قانون اساسی آمریکا. سکشن 230 چیست؟ سکشن 230 میگوید که شما اگر محتوا منتشر میکنی روی اینترنت دیگه به عنوان مسئول شما مسئول نیستید، شما فقط یک شرکت داده سرویس دادن اینترنتی هستید. اگه یک کسی بیاد و هر دروغ و مزخرفی در روی رسانه شما بگوید شما مسئولش نخواهید بود و این شرکت ها از این سوء استفاده میکنن. این سکشن 230 میگوین باعث میشه که بیزنس اینا صدمه برسه، در صورتی که ما میدونیم خیلی از این چیزهایی که به اسم میس اینفورمیشن یا اطلاعات نادرست یا اطلاعات غلط خوانده می شود در خیلی از همین مطبوعات رسانه‌های اجتماعی ابتدا شروع می شود و تازه پخش می شود و این شرکت ها پشت داستان سکشن 230 قایم می شوند از ترس اینکه وقت از اونها شکایت نشود. سکشن 230 برداشتنش باعث نمی شود که آزادی بیان به هم بریزه، باعث میشه مسئول بشن یه رسانه‌های مثل فیسبوک، مثل توییتر، مثل رسانه‌های دیگری مثل گوگل که داره در رسانه‌های اجتماعی استفاده می‌کنه. داستان‌هاش هم زیاد هست. یک نمونهش فقط همین داستان پسر رئیس جمهوری آمریکا آقای هانتر بایدن که اون موقع رسانه‌های اجتماعی سعی کردن که ساکتش بکنن داستانشو. ممنونم از سارا شلایی همکارم از کنگره آمریکا و ممنونم از شما که بخش اول 24 رو همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از کنگره به پایان می‌بریم.